مجرم تو خیابون دود، تو خونه در، جوون خسته، آینده سرد، یکی دنبال نون، یکی تو فاز مرگ، یکی زیر قرض و یکی زیر فقر. همه چی گرونه، تو نفس کشیدن، آدمو یخ زدن تو شبای سنگین. میگه صبر کن ولی تا کی آخه؟ وقتی رویام شدن فقط یه فاجعه. اینجا خنده هامون مصنوعیه، با شر لبخند یه زخم عمیقه. هر کی یه جور داره میسوزه، اسم اینجا رو گذاشتم جهنم. جهنم وسط دود و شب، جهنم پر زخم و تب. همه خسته ولی میگن ادامه بده تو این شهر خفن. جهنم صدای آژیر رو در، جهنم پر آدمای سرد. ما بزرگ شدیم تو دل بحران، تو دل این ایران پربار. بچه پایین شهر رویاش پرواز، ولی بالاشو چیدن با هزار تا راز. یکی مهاجرت، یکی ته بنبست، یکی با قرص خواب، یکی تو استرس. تو مترو چشم خیس کارگر، تو اخبار فقط وعده های ازبر. ما نسلمون سوخت بین شعارا ولی هنوز وایسادیم رو پاها. این فقط یه ترک نیست، یه زخمه. صدا نسلی که خسیس ولی هنوز زنده است. تو کوچه بوی بارود تو ترسه. هر روز یه جوون از آینش دل سر، پیجامون خالی، مغزمون پردود، شب و بیخوابی، صبح صورت کبود. پدر پیر شد از فشار قصه، مادر خسته از غصه فردا. بچه 10 ماه زود پیر شد، قبل 20 سالگی درمون فرسود. کامبک. رفیقم رفت فقط واسه کار، گفت اینجا نمیسازیم حتی دیوار. یکی تو زندونه، یکی زیر خاک، یکی میخنده ولی تهش هلاک. ما نسل شبای بیچراغیم، وسط جنگ اعصاب و روانیم. نه راه جلو نه راه برگشت، فقط دود سیگار و فندک. دورم همه خستن، همه بی‌حوصله، تو ذهن همه یه مش مسئله. میگه مرد باش ولی خستم از این بلا تکلیفی. وقتی آینده‌مو دزدیدن نریشه، من از جهنم اومدم، صدام تلخه. هر بیت این ترک درد و زخمه. اگه سکوت کنم یعنی مردم تو شب، پد داد میذارم تا به لرز شهر.